گذرم تا به در خانت افتاد حسین، گذرم تا به در خانت افتاد حسین. خانه آباد شدم، خانت آباد حسین، خانه آباد شدم، خانت آباد حسین. من از آن روز ولادت که ز مادر زادم بود زخمت به جگر، نعمت مادر زادم. هرچه دارم همه از پاکی مادر دارم. رحمت حق به روا نشک حسینی زادم. حسین آقا جان، حسین آقا جان، حسین آقا جان. تو مپندار که من غیر تو دل برگیرم. آخ بی وفایی کنم و دل بر دیگر گیرم. بعد 100 سال اگر، بعد 100 سال اگر